این تلفن که زنگ خورد احساس کردم دارم با خودم صحبت میکنم. بعدش یه ذره که گذشت من گفتم شاید این طرف، حالا بین خودمون باشه، گفتم شاید این طرف مثلا گیه. گفتش من میخوام یه چیزی رو بهت بگم. گفتم آهان این داستان الان داره شروع میشه، بعد ببینم چیه قضیهش. خلاصه آماده بودم که از خونهش درم برم. سلام به برابکس یوتیوب پوریا صادقی، به یک اپیزود دیگه خوش اومدین. واسه اون کسایی که من نمیشناسن، من تو کار ریل استیت هستم توی کانادا و توی این چنل به شما یاد میدم که چطوری بیزنس خودتون رو بسازین، چجوری موفق باشین و چه چیزایی به من کمک کرده تا بتونم زندگیمو از صفر برسونم به جایی که هستم. پس با من همراه باشید. تو این ویدیو میخوام یه داستانی براتون تعریف کنم از یک ترانزکشنی که من $100,000 توش کمیسیون گرفتم و چی شد که من $100,000 رو ساختم. و یه داستان خیلی جالبی داره. یه آقایی با من این ترانزکشن رو انجام داد و خیلی دوست داشتم اینو بهتون بگم، به خاطر اینکه بعضی موقع‌ها یه ارتباطاتی توی زندگی واسه آدم به وجود میاد که نمیدونی چرا اون به وجود اومده، یا اینکه میخوای ببری جلو نبری جلو، شک داری، ولی آخر سر یه جوابی ازش میگیری که خیلی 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 به نفعته و خیلی خیلی خوشحالت میکنه آخر سر. پس با من تو این ویدیو باشین، میخوام چند تا نکته خیلی باحال بهتون بگم و کل داستان این قضیه رو بهتون تعریف کنم. آقا سال 2020 بود. همونطوری که میدونی من تو کار ریل استیت هستم، خرید و فروش ملکم انجام میدم. قبلا خیلی بیشتر درگیر بودم، الان درگیر هستم، ولی بیشتر تیم خیلی بزرگی تشکیل دادم که تیمم بیشتر کمک میکنه که الان ترانزکشن ها رو انجام بدیم و مردم کمک بکنیم خرید و فروش بکنم. خودم کمتر این کارو انجام میدم، ولی برای کسایی که بهم خیلی نزدیک باشن، مطمئن مثلا کسایی که خیلی وقت با هم کار کردن، 100% اینو انجام میدم و علاقه دارم که بتونم مردم کمک بکنم. آقا سال 2020 بود. تقریبا من یه رابطه 6 سالم رو داشتم تموم میکردم. بعد توی اون رابطه 6 سالم روزای آخرش بود، خیلی ناراحت بودم. خلاصه داشتم میرفتم خونه طرف رو پیاده بکنم و اینا. تلفنم زنگ خورد. تلفنم که زنگ خورد، این سه می‌خواستم بهتون بگم، این پشت تلویزیون داره یه فیلمی رو پلی میکنه که اگه کسی که میتونه بفهمه این فیلم چیه بیاد کامنت بذاره این زیر، میخوام ببینم کیا این فیلمو می‌بینن. این که فیلمی که از فیلم‌های مورد علاقه منه، خیلی دوستش دارم و دوباره دارم از اول نگاهش میکنم. واسه همین کسایی که میفهمن این فیلم کیه بیان پایین کامنت بزنن. این ویدیو هم بک‌گراندش با ویدیوهای دیگه‌مون یه فرقی میکنه. هر کی تونست بدون فرق چیه دوباره کامنت بذاره، یه نفر انتخاب میکنیم، یه جایزه باحال بهش میدم. آقا خلاصه سال 2020 بود. من داشتم این دوستمون رو پیاده میکردم از ماشین. تلفنم زنگ خورد. تلفنم که زنگ خورد، من یه آدمیم که خب تو طول روز کاریم تلفن که زنگ میخوره با آدمای زیادی صحبت میکنم. این زنگ یک ذره متفاوته از زنگای دیگه. این تلفن که زنگ خورد احساس کردم دارم با خودم صحبت میکنم. آقا خلاصه توی این تلفن که به من زنگ خورد احساس کردم دارم با خودم صحبت میکنم. یه ذره اولش سخت بود، چون وقتی دو نفری که آلفا هستم، من آدم آلفایی هستم، آدمی هستم که لیدرم، دوست دارم لید بکنم، دوست دارم، واسه همینم هستش که کارمند زیاد دارم، واسه همینم هستش که داره کار متفاوتی با هم دیگه انجام میدم، چون آلفا هم. یه آدم آلفای دیگه در مقابل یه آلفای دیگه بعضی موقع شاخ به شاخ میشن و نمیتونن زیاد با هم دیگه کار بکنن. ولی خلاصه این طرف من صحبت کرد و منم باهاش صحبت کردم. گفتش که ببین من با یه کسی کار میکردم و این شخص به من گفته که من نمیتونم دیگه به تو سرویس بیشتر و بهتری بدم، برو با یکی دیگه کار کن. یعنی یه آدم سختیه، واسه همینه که یه نفر که مثلا یه کمیسیون $100,000 رو بهش گفته نه، گفته من دیگه با تو کار نمیکنم، برو با یکی دیگه کار کن. این طرف هم گفتنش که من روزنامه نه، یه مجله رو باز کردم، تو اون مجله عکس تو بود و من عکس تو دیدم. از روی عکس ببخشید دقیقاً من سگم گفتم که این کسیه که باید خونه ما رو بخره. یه آدمیه که خیلی از لحاظ روحی خیلی لول بالایی و به این چیزا اعتقاد زیادی داره. بعدش خلاصه گفتش که آره میخوام باهات قرار بذارم ببینمت. منم اون موقع دفترم هنوز باز نشده بود، دفتر جدیدم، و خب دفترم هم دوست داشتم بالاخره با یا کسی که میخوام قرار بذارم یه خرید بزرگی میخواد بکنه، مثلا بودجه 4-5 میلیون دلار، خب جا خیلی مهمه که کجا میبینیمشون باهاشون قرار میذاریم. بعدش من باهاش قرار گذاشتم دفتر یکی از دوستام. 2 روز بعدش قرار گذاشتم دفتر یکی از دوستام. دفتر دوستم خیلی قشنگه، لب آب، خیلی خوشگل، دفتر خیلی بزرگ، خیلی باحال. اونجا باهاش قرار گذاشتم. اومد با خودش و خانواده‌اش، 2 تا بچه خیلی با مزه کوچولو داره. اومد اونجا، ایرانی هم هستش، خانومش هم ایرانی نیست، خانومش فکر کنم لهستانیه.
اومدش اونجا شروع کرد با من صحبت کردن، گفتش که اول میخوام بشناسم، چون واسه من خیلی مهمه کسی که میاد خونه منو میخره، میخوام رابطه دوستی باش داشته باشم. واسه من دارم از یه شهر دیگه میام به ونکوور، واسه من خیلی مهمه که رابطه‌ای که میسازم با اون کسی که داره خونه منو میخره رابطه خوبی باشه. بعدش گفتم باشه حتما. آقا یه ذره من خیلی داشت نزدیک میشد، با من که صحبت میکرد میگه آره مثلا یه ذره صحبت کردنش از صحبت معمولی یه ذره مثلا رابطه خریدار و ریلتوری یه ذره متفاوت تر بود، میدونی، هی مثلا یه جوری صحبت میگم. من گفتش آره چیکار میکنی فردا، اگه میخوای بیا خونه ما، بیا با هم بریم بیرون. با من قرار گذاشت بریم با هم دیگه فوتبال. بعدش یه ذره که گذشت من گفتم شاید این طرف، حالا بین خودمون باشه، گفتم شاید این طرف مثلا چه میدونم مثلا گیه. خب گفتم مثلا شاید مثلا از من خوشش میاد. خلاصه یه ذره که گذشت بهش گفتم من دوست دختر دارم مثلا اینطوریه. گفتم خلاصه اگه مثلا یه همچین چیزی هم اول بهش بگیم که مثلا ما مثلا من چطوری هم. خلاصه یه ذره گذشت و چند تا خونه رفتیم با هم دیگه دیدیم. از یه خونه خوشش اومد، یه خونه رو ما رفتیم براشون آفر گذاشتیم که بخریم، ولی متاسفانه فروشنده خیلی اذیتمون کرد و مثلا ما یه خونه 4 میلیون و 500 رو آفر گذاشتیم 4 میلیون و 200. بعدش اونا با ما گفتن 4 و 480 و اصلا هیچی پایین نیومدن. خلاصه ما رو 4 میلیون و 300 با هم دیگه اینو رسوندیم که ببندیم. یهو این فروشنده گفت من 4 میلیون و 300 $10,000 میخوام به خاطر $10,000. بعدش این طرف هم گفتش نه اصلا میدونی چیه لج، که گفت من اینجا رو نمیخرم، بریم یه جای دیگه رو پیدا بکنیم. اون فروشنده هم حالا افتاد دنبال ما که نه بیایم بخرین. دیگه گفتم آقا این آدمیه که وقتی که تبخش تلخ بشه دیگه بر نمیگره. آقا این خونه‌ای که ما 4,300 قرار بود بخریم آخر سر فروختش 4 میلیون $300,000 پایین‌تر، چیزی که بعد از 1.5 سال بعدش طرف داشت برشکست میشد یه فروخت 4 میلیون. ما رفتیم یه خونه دیگه پیدا کردیم، یه خونه خیلی بالی، خونه خیلی بزرگ. یه چیزی در رابطه با این طرف متفاوت بود نسبت به بقیه. یعنی من هرچی که باش بیشتر آشنا می شدم یه جوری مثلا میتونستم یه آدم متفاوتی، آدم معمولی نیستش، یه ذره متفاوته و من نگران میکنه، نمیدونستم کجا قراره که بفهمم این تفاوتش چیه و امیدوارم که یه چیزی نباشه که بخواد مثلا منو اذیت بکنه، مثلا زمانی که گذاشتم این خریدو باشون انجام بدم تلف بشه. یه چیز دیگه هم میگم، این لباسی که پوشیدم واسه کریسمس، اینجا گفتم که ویدیو امروزمون یه ذره کریسمسی بکنیم، با اینکه وقتی که این ویدیو میاد بیرون احتمالاً از زمان کریسمس گذشته، ولی بازم خواستم یه ذره ویدیو رو متفاوت‌تر بکنیم. خلاصه رفتیم خونه رو دیدیم توی وست ونکوور، خونه خیلی بزرگ خیلی باحال. توی خونه که داشتیم قدم میزدیم، از پله‌های خونه که داشتیم میرفتیم طبقه بالا، توی اتاق اصلی، اتاق مستر بدرومش، یه دونه تخت بود. روی این تخته بغلش 2 تا عکس زن بود. یه عکس زن این ور تخت بود، یه عکس زن اون ور تخت بود. آقا من این طرف که اومد تو گفت این خونه منه. گفتم که چرا؟ گفتش که این خونه منه، حالا بعداً بهت میگم متوجه میشی، ولی این خونه منه. منم گفتم که باشه اگه دوست داری اینجا رو برات آفر میذاریم. خلاصه آفر گذاشتیم براشون، خونه رو براش خریدیم. خونه خیلی باحالیه واقعا، اصلا خیلی از اون انتخاب اول بهتر شد. یعنی واقعا بعضی موقع اتفاقای زندگی میفته آدم فکر میکنه چرا اینطوری شد، چرا نتونستم خونه اولو بخرم، ولی خونه دومی که واسهشون پیدا کردیم خیلی بهتر از خونه اولی بود که اینا می‌خواستم بخرم. بعد از اینکه این خونه رو براش گرفتم، یه روز به من دعوت هم کرد، گفتش که اگه میشه بیا خونه من. یه خونه دیگه داشتش، تو اون زندگی می‌کرد، تازه اومده بودش ونکوور، یه دونه ایر بی ام بی کرده بود، مثلا 2-3 ماه تو اون خونه بود. گفتش که بیا پیش من رفتم اونجا، شروع کردیم با هم پینگ پونگ بازی کردن. من رفته بودم مکزیک، براش یه دونه بطری مشروب خیلی باحال از توی مکزیک آوردم، خیلی از اون خوشش اومد. اون واسه من کادو خرید. یه 2-3 ماه هم طول می‌کشید تا اینکه از روزی که ما اونجا آفر گذاشتیم تا روز محضر که بخوان خونه رو تحویل بگیرن 2-3 ماه طول می‌کشه. خلاصه تو این زمان بود که این به من گفتش بیا خونه من، مثلا با هم دیگه یه ویکندی رو در کنار هم دیگه باشیم. من رفتم خونه رو هم دیگه گرفته بود و من رفتم اونجا، داشتیم با هم دیگه پینگ پونگ بازی می‌کردیم. اینا گفتش من می‌خوام یه چیزی رو بهت بگم. گفتم آهان این داستان الان داره شروع میشه، بعد ببینم چیه قضیهش. خلاصه آماده بودم که از خونهش درم برم ببینم چه چیزیه. یعنی فکر می‌کردم مثلا شاید یه آدم، چه می‌دونم، فکر می‌کردم شاید آدم خلافکاریه، شاید فکر می‌کردم مثلا یه آدمیه که
چه میدونم که گفتم شاید مثلا از پسرا خوشش میاد به جای دخترها، ولی دیدم زن داره، بچه داره. خلاصه به من گفتش که ما داریم میشیم یه خانواده، ما یه خانواده 5 نفره‌ایم، چون من خودش رو دیده بودم و زنش رو دیده بودم و 2 تا بچه‌هاش رو دیده بودم دیگه. گفت ما یه خانواده 5 نفره‌ایم. گفتم که به به خانومت مثلا بارداره، چقدر جالب، مثلا چقدر خوب، انقدر خوشحال شدم. و گفتش که بعد یهو خانومش اومد کنار منو بغل من وایساد، گفتش که نه ما یه خانواده 5 نفره هستیم و ایشون 2 تا زن داره. منو میگی گفتم مگه میش تو کانادا بیا 2 تا زن داشته باشی؟ اصلا به خلاصه ببین توی چیز چه کاره، چه اتفاقایی برات میفته طول عمرت. آره ایشون 2 تا زن داره. گفتم مگه میش اصلا همچین چیزیو؟ گفتش که آره. خلاصه اونجا بود که مثلا این چیزی که می‌خواست به من بگه این بودش، اون از اول من نگفته بود. بعدش هم خلاصه وقتی هم که رفتم خونش 2 تا عکس چیز بودش، زن بودش روی اتاق مستر بدرومش، واسه این بودش که این خونه منه. خلاصه آقا گذشت، ما این خونه رو که براش گرفتیم کمیسیونش تقریبا $60,000 بود کمیسیون خرید این خونه، ولی فروشنده $30,000 هم بونس گذاشته بود. گفته بود که کسی که این خونه رو بفروشه $30,000 هم بهش اضافه تر بدیم. من رفتم به این طرف گفتم ببین این خونه $30,000 اضافه تر دارم من میدن، من اینو بهت برمیگردونم، به خاطر اینکه دوست ندارم مثلا فکر بکنی به خاطر اینکه اینجا کمیسیون بیشتری میدادن این خونه رو واسط گرفتیم. چنانچه خودش رفته بود اونجا، خودش اصلا اون خونه رو خودش پیدا کرد. ولی بازم من گفتم که بهت پس میدم واسه اینکه دوست داشتم مثلا فکر کنه یه زمانی، چون رابطه دوستیم باهاش جالب‌تر بودش، باهاش حال کرده بودم، آدم خیلی باحالی بود، آدم خیلی باهوشیه، هنوزم با هم دیگه دوستیم. گفتش که نه این $30,000 رو نگه دار. گفتم باشه. یه 2-3 روز گذشت، به من زنگ زد، گفتش که ببین من یه چیزی بگم. گفتم چی؟ گفتش که من خواب و اینا خیلی برام مهمه و دیشب یه خوابی دیدم. توی خواب من تو این خونه رو برای ما خریدی ولی $100,000 کمیسیون گرفتی، نه $90,000، چون 60 تا که کمیسیون اونجا بود 30 تا هم بونس میدادن، میشد 90 تا. گفت من خواب دیدم تو 100 تا باید بگیری. اون میگی گفتم خب دیگه حالا خواب دیدی؟ بودم خوابه دیگه. گفت نه راستش بخوای من باید بکنمش 100 تا، به خاطر اینکه این خواب واسه من مهمه. گفتم خب تو که حالا خواب دیدی چرا خواب ندیدی $1,000,000 شیخی میگم. خلاصه هیچی آقا، ایشون $10,000 دیگه به من کمیسیون داد و شد 100,000 تا. روز اولی که من شروع کردم باش کار کردن انقدر سخت بود، انقدر نگه داشتن این رابطه سخت بود، بخاطر اینکه آدم سختی بود، یه آدمی بود که خیلی پیکی بود روی چیزایی که میخواستش، خیلی ریزبین بود. خلاصه خیلی سخت بود باش کار کردن و این رابطه آدمای اینطوری اصلا آدمای سختی هم. حالا واسه منم خیلی سخت بود چون من کلی آدمای دیگه کار میکنم، میگم رابطه زیادی با کلی بیزنسمن متفاوت دارم و این رابطه خیلی خیلی یونیکی بود برای من. دوست داشتم اینو براتون تعریف بکنم و اینکه بهتون بگم که هر رابطه‌ای که توی زندگیتون بعضی موقع براتون پیش میاد خیلی جدی بگیرینش، به خاطر اینکه من چندین بار توی زندگیم این اتفاق افتاده. یه سری آدما اومدن، یه سری شانس اومده، یه سری روابط اومده در خونه رو زده و من اگه آماده نبودم و آدمی نبودم که بتونم کانکت باشم، آدمی نبودم که بتونم با اونا رابطه‌مو درست نگه دارم، این شانس ها رو از دست میدادم. یعنی اون نفر اولی که به این طرف گفته بود من نمیتونم برات خونه رو بخرم، برو با یکی دیگه کار کن، $100,000 پول رو از دست داد. و چقدر طول کشید من اینجا رو برای این طرف بخرم؟ شاید 1.5 ماه. درسته؟ و اون طرف یه همچین چیزی رو از دست داد که میگم میتونست به دست بیاره. و اتفاق دیگه‌ای که برای من افتاد مثلا قبلا این بود که رابطه من با شریک کاریم، مثلا وقتی من رابطه‌ام با شریک کاریم به وجود اومد خیلی میگفتم آقا مثلا شاید نتونیم با هم دیگه کار بکنیم، شاید مثلا اخلاقتون با هم دیگه نخوره، مثلا میدونی خیلی از این چیزا به من میگفتن، ولی من باز اون رابطه رو بردم جلو. مثلا کلی آدما میمدن توی شهر زیرا اون جلو من میزدن، خیلی زیرا منو جلوی اون میزدن، ولی خب ما تونستیم رابطه رو بردیم جلو و خیلی به جفتمون کمک کرد که خیلی رشد بکنیم. یا مثلا میگم کار اولم توی کانادا، یا مثلا خرید ماشینم توی کانادا، اینا همه چیزایی بود که یه سری روابطی ساخته بودم که بعدها خیلی خیلی کمکم کرد. واسه همین درسی که میخوام بهتون از این داستان بدم
از این داستان. حالا بعضی اصلا میان کامنت میزنن این الکی خالی بندی، این چیزایی که بعضی موقع میگن دیگه. واقعا زندگی من جوری هستش که شاید واسه بعضیا باور کردنش سخت باشه و قبولم دارم. این چیزی که من بهتون امروز گفتم واسه خیلیا به وجود نمیاد تا کل زندگیشون به وجود نیاد، ولی واسه من وجود اومده. ولی خلاصه یه اتفاق افتاده تو زندگی من و دوست داشتم اینو بهتون توضیح بدم، بهتون بگم روابطی که تو زندگی براتون به وجود میاد اگر روابط درستیه خیلی خیلی مهمه براتون که بتونید اونو درست نگه دارین و به بهترین نحو ازش استفاده بکنین. بچا موبایل من داره زنگ میخوره، برادرم اومده منو ببینه. خیلی دوستتون دارم. اینجا ویدیو رو تموم میکنم. تا اینجا ویدیو اگه دیدین دمتون گرم. لایک و شیر و سابسکرایب یادتون نره. واسه اون کسایی که تازه اومدن روی کانال من سابسکرایب بکنید، ویدیوهای خیلی باحالی براتون میذارم. واسه اون کسایی که خیلی وقت ویدیوهای منو میبینن دوستتون دارم. مرسی که انقدر ساپورت میکنین. لایک یادتون نره بکنین، کامنت هم حتما بذارین و این فیلم پشت رو یادتون نره. اون فرقی هم که بهتون تو این ویدیو گفتم با ویدیوهای قبلی دارم یادتون نره برام کامنت بذارین. دوستتون دارم. سال نو میلادی تو مبارک باشه اگه ویدیو تا اون موقع ندادم. امیدوارم که سال جدید سالی باشه که در کنار هم دیگه بتونیم یه خانواده 100,000 نفری توی یوتیوب بشیم. کمکم کنید که به 100,000 نفر امسال برسم و بتونم این خانواده‌مون رو بزرگتر کنم. هدفم اینه که توی امسال بیام سمت دبی، سمت ترکیه، ایران هم شاید بتونم بیام. یعنی من با ایرانش مسئله ندارم، مشکلی ندارم. ایران امکان داره بتونم بیام و بتونم ببینمتون. دوستتون دارم. بازم دمتون گرم تا اینجا ویدیو بودیم ما هم دیگه. بای.